وحدت ملی است. ما باید شکرگزار باشیم، پروردگار را شکر بگیم که آرامی هست که هر روز کشور پیشرفته شده است، کشور باز هم آرامتر شده شده است، کشور باز هم آبادتر شده شده است، کشور از همه جهت پیشروی دارد. حالا ببینید الحمدلله مسجدهای پر از نمازگزار، مسجدهای آباد و آزاده و تازه و پاکیزه و این هم از نعمت یعنی برادری و از نعمت وحدت ملی و اخوت و همدیگر فهمی و همدیگر قدرکنی هست. هر کشوری که آرام باشد و تمامی قوم و جمع اون کشور دست با هم بدهند، همدیگر فهمیشون باشد، همدیگر قدرکنیشون باشد، حتمی تمام خیر برکتی الهی وجود دارد در تمام معامله، چی دایره خرد چی دایره وسیع. اگر بین مردم احترام باشد تمام خیر برکتی الهی در اونجا می باشد. حتی ببینید که در همون دایره خردی زن و شوهری پیامبر علیه السلام میگویند که یا عایشه ان الله یعطی باللطف لا یعطی بالعنف. میگوید که عایشه پروردگار خیر و فیض و برکتش رو با اون زن و شوهری که نسبت همدیگر مهربان هستند میدهد، هرگز بین زن و شوهری که بدخواهی و رفتار دغلانه و نسبت همدیگر بدخواه باشند، هرگز در اون دایره خرد بین زن و شوهر هیچ وقت نه فیض و نه برکت، نه عزت و نه سعادت، هیچ چیز نمی باشد. وقتی که طرفین همدیگر رو احترام میکنن، تمام خیر و فیض و برکتی الله سبحانه و تعالی در زندگی هر دو طرف، این جفت زن و شوهر، تمام خیر و فیض و برکتی الهی با وجود می آید.